شما تو طبقه بندی عکاسی، رشته های عکاسی خودتون کجا قرار میدید؟ من هیچ جا. به علت اینی که وقتی که من اومدم ایران، اینا باز دوباره هم دیشب نوشتم، ببینید من پاریس توی استودیو روشون عکاسی مد میکردم. خب روز اولی که اومدم ایران رفتم تلویزیون، حالا بگم از پور داوود یه سری پورتره گرفتم که حالا اون پورتره ها رو در مثلا انقلاب همینا رو من در ایران انجام دادم. فردا صبحش که من رفتم تلویزیون به من گفتن امشب ضبط داریم شو همین فرشید رمزی. خب من اونجا نمی‌تونم اینا بگم که من تو حالا شو عکاسی نکردم. شو اصلا چیه؟ فرداش که وقتی اینا فیلمای فرشید رمزی رو دیدن، معمارا متوجه شدن احتیاج به عکاس دارن. بعد دفتر شهرستانا، امور خبری، همه یهو احساس کردن که عکس لازم دارن. من از فرداش افتادم به عکاسی. هر چی میذاشتن جلو بی‌واسطه میگرفتم و درجه یکم میگرفتم. عکاسی سیاه‌سفید بیشتر گرایش دارن یا رنگی؟ سنوبیسم آنچنانی روی این مسائل ندارم. یعنی رنگ به شما یه جاهایی یه کمکایی میکنه که تو سیاه‌سفید شاید یه جایی کسری بیاره. میدونید اینو بستگی به این داره که شما در مورد چجوری برخورد میکنین. یه عکاس وقتی عکاسی میکنه باید تموم شدهشو ببینه، یعنی یه حضور داشته باشه که این تموم شده چجوریه. خب نه اینی که بندازه بگینه بعدم میخوام چیکارش بکنم. حالا من ممکنه که توی یه اپسیلونایی توی اون عکس نهایی یه سلیقه‌ای بگم که خب اینطوری هم ممکنه خوب باشه. اونجاست یه امیدی من 2-3 تا عکس میگیرم، به اینکه بهش تغییر رو میدم برای اون خروجی اون موقع. اون وقتی که این 3 تا اومد جلوی من، تو فتوشاپ 3 تاشو میذارم جلوم، میگم حالا کدومش رو بیشتر دوست دارم. الان با توجه به دنیای دیجیتال و دیجیتال اومده، شما حالا باز گرایشتون به اون سلولوید بیشتر یا دیجیتال یا فرق نمیکنه؟ اگر شما سواد تکنولوژی درجه 1 عکاسی داشته باشین، دیجیتال خیلی کمکتون میکنه و خیلی هم سخته. من نمایشگاه آخری که گذاشتم آنالوگ بود، برای اینکه گفتم به سبک 60 سال پیش. من رفتم دوربینایی که 60 سال پیش خریده بودم اونا رو در آوردم، به آقای تقوی سفارش دادم، فیلم دونه 18,000 تومان من وارد کردم با فیلم سیاه‌سفید عکاسی کردم به سبک قدیم. حالا اون اکثر ما 40 میلیون تومان فروش کردیم همون سیاه‌سفید. خب ولی براتون عملا حساسیت خاصی روی دیجیتال نه. از کامپیوتر هم استفاده میکنه؟ خب بله، برای اینکه الان ببینین دیگه ما برای چیز ببینیم اون موقع ما کاغذمون گرید داشت دیگه، 1 2 3 4 5 6. حالا بستگی به کنتراست فیلم مثلا کاغذ ادکوا، کاغذ مخصوص اون گرید اون فیلم. اگه شما فیلم که عکاسی میکنین کنتراستای مختلف داره، یعنی همون کاری که اون کاغذه میکرده برای اون فیلم به خصوص من با کامپیوتر اینطوری میکنم. چون من الان میخوام عکس چاپ بکنم،
اینو ور میدارم میرم پیش آقا رضا رفیع، اون میذاره تو دستگاهش و میگم دست به هیچ چیش نزن، چون کامپیوتر اون با کامپیوتر من مچن، عکس منو چاپ میکنه و از قبل ما میدیم چی در میاد. و همین علته که در دورانی که من 6 تا کارمند داشتم در لابراتوارم، یک دونه عکس سیاه‌وسفیدمو نمیدادم کسی چاپ بکنه. عکس سیاه‌وسفیدمو خودم چاپ میکردم همیشه. ببینید من وقتی که برگشتم ایران یه خورده توی استودیو خودم، البته زیاد طول نکشید، به اینکه انقدر کار من زیاد بود که رفتم شهرستان، در واقع استودیوی من تعطیل شد چون من دائم بیرون بودم، ولی عکاسی پورتره میکردم. پس یه چیزی بود که میدونید ما در دوره ما عکاسای دهه 60 اروپایی، میدونید که تمام انقلاب فرهنگی دهه 60 یه چیز خاصیه که حالا کسی نمیتونه اونو جابجا بکنه. در نتیجه مثلا ما کادربندی و اینا تو حق نداری و اینا حق نداری، بعد عکس مثلا روتوش حق نداری، برای اینکه تو باید کاراکتر اصلی اون موضوع رو بدی. حالا من اومدم ایران، اینجا هم عکس روتوش میکردن. خب ما که در اروپا عکاسی مد میکردیم که نمیتونیم روتوش بکنیم مثلایدو، به عقل جور در نمیاد. در نتیجه من باید اونقدر تکنیکم قوی باشه، فیلتر بندیم طوری باشه که من بتونم بدون اینی که روتوش بکنم عکس به اینا بدم، چون اینا بلد نیستن نورپردازی بکنن. این چیزی من پیش روشون یاد گرفتم، نورپردازی درسته. وقتی نورپردازی درست بکنین 95% از کار روتوشتون حل میشه. این عدم شناخت نوره که این بلاها رو سرشون میاره. و عکاسی رو بیشتر شما تکنیک میدونی یا هنر؟ من یه روزی حرفی زدم که هنوزم پاش هستم. عکاسی اصلا هنر نیست. چرا؟ به دلیل اینی که دفینیشن هنر یعنی مثلا هنر تجسمی ها یا موسیقی، یه تاپاله گل میارن میذارن جلوی یارو، این با دستش اینو فرمی میده، یه مجسمه میسازه، یه سنگو یا چوبو یا فلزو، یه سری رنگ میریزن جلوی خانوم، اونم برمیداره میکشه، پورتره میکشه فلان. اونها یک اثری رو خلق میکنن با دستشون و با اندیششون. میدونین من چیزی رو خلق نمیکنم، عکاس چیزی رو خلق نمیکنه. عکاس عکس یک ایونی یا یک فرمی رو میگیره که وجود داره، یک کلیکه. اگر بیاین اینو از اینجاش نگاه بکنین، از ثانیه‌ای که عکس در ایران رفته به دیوار به عنوان هنر، اونو من در ایران پیاده کردم. یعنی با سیب زمینی‌ها، یعنی با مفتولا، یعنی با قوطی کنسروا، یعنی با نمایشگاهایی که گذاشتم. یعنی قبل از من که نمایشگاه اصلا کسی فرم نمایشگاه نمی‌سازن چیه. من نمایشگاه در ایران گذاشتم که نمایشگاه عکس گذاشتن رو در ایران باب کردم. پس اگر بس بر مبنای این است که یک هنری به وجود بیاد، اینجاش میتونم بهتون بگم اوکی من وقتی سیب زمینی رو دیدم، ابزرواسیون دارم، آیا این هنره؟ ابزرواسیون داشتن هنره؟ هست بقیه‌شو؟ خب پس من اونجا هنرمندم. ابزرواسیون پیدا کردم که به اصطلاح این مثل مجسمه هنری مور پاف اومدم گذاشتم. از ثانیه‌ای که من پروژکتور رو میندازم روی اون، یعنی میگم که برای که من این عکس بگیرم چه نوع نوری لازم هست، یعنی چه نوع رفلکتوری لازم هست. رفلکتور پروژکتور باشه یا دیفیوز باشه، جلوش چیزی بذاری تو انواع اقسام نورا. خب اونجا من دخالت در اون مورد میکنم که فقط اینو نورشو اینور اونور میکنم. در اینجا حالا بخواید اسمشو بذاریم هنر، من باش مشکلی ندارم، ولی وقتی رفتیم بیرون، من کویر قم عکاسی کردم، گفتم آره اینجا ساعت 3 بعد از ظهر خیلی خوبه، من برمیگردم اینجا عکاسی میکنم. من هنرمندم، یه ابزرواتورم. عکاسی نه هنر است، نه فن است، نه هنر است. عکاسی یک احساس است. تا عکاس نباشی نمیفهمی. ببینید عکاس بودن اول دیدنه.
اول باید ببینینش، اول درکش کنین، بعد بگین با چه لنزی بگیرمش، با چه نوری بگیرمش، با چه دیافراگمی، با چه سرعتی و اینو تو چه لولی درش بیارم بذارمش جلوی مردم. این عکاسی. شده برای یه مدت طولانی عکاسی نه هیچ وقت. دوربین هم هیچ وقت از من 3 متر فاصله بیشتر نداره. ببینین شما نشستین یه اتفاقی میفته، عکاسی اتفاق. خب اون موقع دوربین تو من ببین الان من با چیمو گم کرده بودم، اعصابم داغون بود که ممکنه یاد بره. چون ببینین یه دفعه من این چیز فوجی بود، من برده بودن تو دانشگاه، اینو یه اتفاق افتاده، یارو تو فیسبوک بعد گذاشت که منم خودم باش برخورد کردم. یه شخصی میاد توی اون کنفرانس که منم تو اون سالن نشسته بودم، این منو میشناسه، دانشجوی عکاسی. بعد میگه که نوشته‌های اونه، میگه رفتم پهلوش نشستم بهش سلام کردم، اونم جواب سلام منو داد. گفتم شما آقای عدل هستین؟ اون گفتش که بله من خود کامران عدل هستم. میگه تا اینجاش همین چی گذشت و این بعدن که من اومدم بیرون این گیر داد بغل دست من، از من جدا نمیشد. اومدیم این رسیدیم به دم در دانشگاه، گفتیش که یه چیزی به من یاد بدین. خب گفتم این نور رو در دانشگاه میبینی؟ گفت بله. گفتم الان ساعت چنده؟ گفت مثلا 4:30. گفتم فردا ساعت 4:30 بیای این نور اینطوری نخواهد بود چون یه خود تکون خورده دیگه. فرداش بعد میگفت آقا شما همتون استاد نمایین، اصلا نمیتونین که چی دارین میگین، ملاحظه میکنین اون زمان اون اتفاق عکاسی ببینین یه زمان صفره. اینا هر دفعه من میگم یه زمان صفره، وقتی شما نگرفتین دیگه ثبته، برای ابدیت ثبته. خب اونم دوباره تکرار شدنی نیست. اینو باید بدونی که اون موقع دوربین به درد تو میخوره، نه فرداش، چون دیگه اون اتفاق بر نمیگرده. شما از اقوام مختلف ایرانی هم عکاسی کردین؟ بله، نه اونطوری دیگه خیلی چیز. بلوچا گرفتم، بختیاری گرفتم، قشقایی گرفتم، کرد گرفتم، ترکمن گرفتم. میدونید مثلا من یه عکسی دارم تو چابهار گرفتم، حالا یکی از اونها که یه پیرمردی خیلی پیره که تا اینجاش تو آبه، 2 ماهی تو دستشه، یعنی فرم آبی دریا، آبی آسمون، و این پیرمرد اون وسط. نه که فکر کنی کلوزآپ ها، یه دونه عکس انقدی در نظر بگیر پیرمرده انقدر، بلکه اون فرم اندازه اون در عکاسی مهمه. مثلا من یه عکس دارم به اسم انسان و طبیعت، در کردستان عکاسی کردم. اگه این عکس رو شما حساب بگیرین، اینجا یه کوهه، اینجا یه دشت سبزه، یه دونه زن انقدی سیاه اون تو داره راه میره. یعنی اونجا من در واقع چی رو دارم نشون میدم؟ بزرگی اسمش هم انسان و طبیعته، یعنی کوچیکی انسان در مقابل طبیعت بزرگ. اگه من این رو بردارم به عکس بکنم دیگه نمیتونم صحبت طبیعت بکنم. این چی میگه؟ این بستگی به اونست که شما چی میخواین تعریف بکنید. عکاسی در واقع یه طور نوشتنه. حالا یه عده الان معتقدن که من چون هم نویسندم هم عکاس مؤلف هستم، شاید برام این چیزا خیلی راحت تر باشه که بتونم اینو باشه قصه. یعنی با شما کتابای منو ببینین همش توی یک روایتیه، یعنی قصه ای رو تعریف میکنه، یه چیزی رو کامل میکنه. همه کتابای من یه قصه ای رو تعریف میکنن. عکس وقتی که گرفته میشه باید ثبت بشه. یعنی شما حساب بکنین عکسی که من امروز میگیرم 1000 سال دیگه میخواین اینو نگاه کنن دیگه.
خب باید بدونن که این چیه. هر عکسی باید نوشته بشه. خب این هی عکس میندازه و انبار میشه. فرقش با من اینه که من مادر مرده عکس که میگیرم باید بنویسم، میدونید اون وقت میگیره. من نمیتونم الکی باشم تلپ عکس بگیرم. من 4 تا دونه عکس از فرشید رمزی نوشتم، 1 روز وقت گذاشتم تا نوشتم. آخرش نتیجه گیری رفتم که فرشید رمزی که تمام این خواننده‌ها رو معروف کرده، همشون میلیاردرن، این داره توی خانه سالمندان توی کرج داره میپوسه. این باید ثبت بشه. شاید با موبایل عکس بگیر، من برم نمایشگاه شرکت کنم، تو باید ثبت بشه. دیدن به نگاه کردن، چون شما روی دیدن خیلی تاکید داشتین، میخوام ببینم این تفاوتش و تمایزش کجاست، چجوریه؟ نگاه کردن یه خورده ویگه، دیدن خیلی سریع، خیلی زومه. شما نگاه میکنین ولی در اینست که ببینین. دیدن اون نیست که شما اینو در چارچوب میلیمتر اپتیک ببینینش. تمرینه. یعنی شما یه زاویه دید دارین 70 درجه. خب ولی مثلا من میرم یه جای عکسی بیندازم از یه دکوری، یارو میاد عکس خانوادگی و ایناشو جمع میکنه. خب من بهش میگم خانم جمعش نکن، این دیده نمیشه. یعنی من نگاهم نسبت به موضوع بستگی داره. 28 میلیمتر، 50 میلیمتر، 100 میلیمتر، 200 میلیمتر، 700 میلیمتر، 1000 میلیمتر. نگاه من نسبت به موضوع اینطوریه. یعنی من چارچوب رو میبینم، چارچوب در یه نور و فرم به خصوص. شما تعریف زن از یه عکس خوب چیه؟ تعریفی نداره، باید مورد به مورد فرق میکنه. ببینید شما وقتی که 100,000 تا 200,000 تا عکس دارین که براتون همشون هم مهمه، کدوم تعریف براش میخواین بذارین؟ تعریفی من ندارم. ببینید یه جای به شما میگن که همین الان ما داشتیم صحبت چه میکردیم، به شما میان در هنر تصویری میگن که 5 تا نقطه طلایی، خب که اگر 3 تاش پر بشه عکس پره. من به شما اومدم میگم که آقا من یه دونه طبیعته که یه کوه، یه دونه دشت سبز، یه دونه زنه سیاه اونجاست، کدوم نقطه طلایی این پره؟ میدونین چی میگم؟ ولی ببینید مردم برخوردشون خیلی جالبه. من متوجه شدم که هر عکسی رو که براش مینویسم اینا میمیرن واسه اون عکس. این عکسای ما که 40 میلیون فروختیم برای که این همه زیرنویس داشته. این چی میگم؟ توی نمایشگاهی که ما اینا گذاشتیم اعتماد، این عکس‌ها همینطور میدونین 20x30 بود. تو دور تا دور گالری اعتماد بود، اینم زیرش نوشته بود. مردم اینطوری بودن، میدونین، یعنی جلو هر عکس یه دونه آدم بود. بعد وقتی میخوندن یه پله همه میرفتن جلو، وقتی میخوندن جلو یه پله میرفتن جلو، چون نمیتونستن از اون نوشته جدا بشن. اون نوشته بود که این عکس براش توجیه میکرد. همین عکسی که یارو تو بزرگراه داره میره دهات قدیمیشو میبینه و اون آپارتمانو، این اگه میدید وقتی که بیرون بود اینو میدید. خب پس ندیده. حالا که من دیدم بعد متوجهش کنم که این موضوع هم هست. در واقع یعنی من یه طور دیگه بهتون بگم که ما این که بعد نگاه کردن رو به مردم یاد بدیم. میشه بگی خلاقیت، اون بخش خلاقه عکاسی چجوری ظهور پیدا میکنه، کجا ظهور پیدا میکنه؟ بریم تو آشپزخونه اون زغالا رو بیاریم ببینیم. برین تو که چیز نه، همین پشت همین دست چپ میبینی یه کیسه سفیده. خب حالا من اینا رو میخوام عکاسی کنم، اسمش رو چی بذارم؟ اینا رو زغال سیاه میخوام رو فون سیاه بذارم عکاسی کنم. یه اسمی باید براش بذارم دیگه. عکس هنری که نمیدونم که میگم عکاسی خلاق. اینه عکاسی خلاق. حالا من اینو میتونم نورپردازی بکنم. خب این الان پره. ببینید یه مثل آدم میمونه، نه؟ این چششه، این دماغشه، این گلوشه. درسته؟ ببین میگه عکاس خوب کیه؟ عکاس خوب عکاسیه که بتونه یه گربه سیاهو شب تو زغالدونی عکسشو بندازه.